کجا میری تو؟ به استانبول میری ما بعد میگیم سلام تا سعدی میری؟ نه KarimKhan میری؟ KarimKhan سعدی میری؟ رو میشناسی؟ مثل ترک شمالی از خرمایی خیلی شد بسته دیگه صد سال قصد از این گفت کنون گفت پسره گفتم بله دختره بچهش استاد خیابون سمایه چجوری دارم؟ استاد سمایه ما میریم سمایه پیاده شن؟ ایستگاه چیز پیاده شد بهتون میگم تازه استانبول نه KarimKhan بعد پیاده میشی اسکوبر ممنونم
چراغ مال شما تو چراغ مال شما کریمخان نیست سومایی هست ته سومایی هست خوبه بریم میریم اونجا بهتر اونجا سراغ کنید بوده ما بگیم خوبه اونجا چی میخوای بگیری؟ چی میخوای بگیری؟ اونجا خوبه ولی قیمتاش خیلی بروزه به دلاره ولی خب همه چیز خوبه وسیله کوه اگه میخوای اون همه کامل تره چند تا دیگه کریمخان هستن بیشتر لباسه طبیعتگری خونه همین خود کریمخان نه تو صنایع درست ولی اون ماموت خوبه یه دونه تو صنایع قبل میدون سمت چپ دیزنی اسپورته مثلا همکارم با همینا آره مثلا ماموت همون دیزنی اسپورت رو معرفی کرد آره اونم تجربه کوهنوردی داره اگه لینک داشته باشیم از اون طرف مثلا بتونیم مسائل خرید کنیم یا اقوام بیارن خب شما فصلشو میدونی که جشنواره میخوره ارزون تره اینها رو نه والا در این حد نمیدونم باید بیارم خودم ترس بدارم آره تو پیدا کردم همین که آدیداس جشنواره 50 تومن 60 تومن آقا مرسی خیلی لطفا
کریم خان میدونم. 13 آبان ما میخوایم بریم. ما نمیدونم کریم خان میدونم. بعد پیاده شین دوباره از اونجا بریم. بعد انتهای اینجا پیاده شین با ماشین برید. از همینجا مستقیم میرن ولی ها. نه کریم خان. خب بیمارستان خودنا منو پیاده می‌کنی؟ آقا به سلامت. مرسی.
فردا یه دوتا بگیر. ممنون. روز خوبی داشته باش.